خیلی‌ها فکر میکنن تویوتا فقط یعنی خودرو، اما ریشه یک غول جهانی به صدای چرخ‌های خیاطی و بافندگی برمیگرده. داستان مردی که اول پارچه میبافت و بعداً یاد گرفت چطور جاده ها رو تسخیر کنه. امروز میخوام بدون هیچ بزرگنمایی مسیر صفر تا صد تویوتا رو براتون کالبدچگافی کنم، از ساخت ماشین با چوب و آهن‌های پاره جنگی تا رسیدن به رتبه اول دنیا. تا آخر ویدیو همراه من باشید. همه چیز از ساکیشی تویدا شروع شد. اون یه نجار بود که توی سال 1890 اولین دستگاه بافندگی چوبی رو برای مادرش ساخت تا کمتر اذیت بشه. و ساکیشی وسواس عجیبی داشت. وسواس ایشون این شکلی بود که اشتباه نباید دوبار تکرار بشه. اون دستگاهی ساخت که اگه یه نخ پاره میشد، خود دستگاه به صورت اتوماتیک از حرکت می ایستاد. این یعنی تولید ضایعات به صفر میرسه. ساکیشی امتیاز این اختراع رو به انگلیسی ها فروخت و پولش رو به پسرش کی ایشیرو داد و گفت دنیای آینده دنیای موتورهاست، پس برو دنبال رویای خودت که ساخت خودروه. کی ایشیرو سال 1933 یه گوشه از کارخونه نساجی رو جدا کرد و ایشون یه شورلت و یه فورد خرید و اونا رو مثل اسباب بازی قطعاتش رو از هم جدا کرد تا مهندسیشون رو یاد بگیره. اولین موتور تویوتا رسما یک کپی از موتور شورلت بود. اونا اولین ماشینشون یعنی تویوتا AA رو سال 1936 ساختن. جالب اینجاست که برای انتخاب اسم یه مسابقه برگزار کردن و بین 27,000 پیشنهاد برند تویوتا برنده شد، چون توی خط ژاپنی با 8 حرکت نوشته میشد و عدد 8 برای اونا خوشیوم بود. و با شروع جنگ رویاهای ماشینسازی سواری دود شده رفت هوا. ارتش دستور داد فقط کامیون برای جبهه لازم داریم، اما ژاپن اون زمان هیچ چیزی نداشت، فولاد، لاستیک و برق هم نداشت. تویوتا مجبور شد کامیون‌هایی بسازه که فقط یک چراغ در جلو داشته باشند. بدنه از چوب بود و ترمز فقط روی چرخ‌های عقب کار میکرد. شاید با خودت بگی که اینا آشغال بودن، اما همینجا بود که تویوتا یاد گرفت چطور در اوج نداری وسیله‌ای بسازه که کار کنه. و درست قبل از اینکه کارخونه هاشون بمبارون بشه جنگ تموم شد و تویوتا از نابودی کامل فرار کرد. و بعد از جنگ تویوتا عملاً مرده بود، چون پول نداشتن حقوق بدن و اعتصاب‌های بزرگی راه افتاد که باعث شد کی ایشیرو از شرکت خودش استعفا بده تا شرکت زنده و سرپا بمونه. اما سال 1950 ورق برگشت، جنگ کره شروع شد و ارتش آمریکا 5,000 تا کامیون به تویوتا سفارش داد. این اولین پول درشت و واقعی بود که وارد حساب تویوتا شد. اونا از این فرصت استفاده کردن و به جای خرج اضافی رفتن سیستم های مدیریتی آمریکا رو یاد گرفتن و با فرهنگ خودشون تلفیق کردن. تویوتا میدونست مثل فورد سرمایه نداره که انبارها رو پر کنه، پس شخصی به اسم تایچی سیستمی رو وارد کرد که الان هم تمام دنیا ازش تقلید میکنن، به نام Just in Time. یعنی قطعه رو دقیقاً همون لحظه‌ای بساز که بهش نیاز داری. اینطوری انبارها رو حذف کردن و هزینه ها کاملا کاهش پیدا کرد. اونا از سال 1957 وارد بازار آمریکا شدن. اولش همشون بهشون میخندیدن، چون ماشین‌های که ساخته بودن توی سربالایی‌های آمریکا داغ میکرد. اما تویوتا لجاجت کرد و مون تا ایرادها رو برطرف کنه. سال 1973 قیمت بنزین 4 برابر شد. ماشین‌های غول‌پیکر آمریکایی مثل نهنگ بنزین می‌خوردن و مردم دیگه نمی‌خواستنشون. اینجا بود که تویوتا کرولا وارد شد. کم مصرف و ارزون بود. تویوتا ثابت کرد که کیفیت یه شعار نیست. اونا از یه نساجی شروع کردن، از بمبارون گذشتن و در نهایت با مدل‌های مثل لکسوس حتی بازارهای ماشین‌های لوکس رو هم از چنگ بنز و BMW در آوردن. امروز تویوتا فقط یه برند نیست،
یه الگوی زنده برای هر بیزینسی که میخواد از صفر به بی‌نهایت برسه. داستان توییتا به ما یاد میده که محدودیت اگر با نظم ترکیب بشه میتونه یه امپراتوری بسازه. اونا از اشتباهاتشون فرار نکردن، بلکه سیستم رو طوری چیدن که اشتباه متوقف بشه. حالا شما بگید توی شرایط فعلی کشور ما ایده و پافشاری هوشمندانه توییتا چقدر میتونه راهگشا باشه؟ کدوم بخش از این تاریخ برای شما جذابتر بود؟ برام این پایین زیر ویدیو کامنت کنید و مثل همیشه نور بر تاریکی پیروزه.